در آغاز همایش صاحبکاران تاجیک و ازبک در دوشنبه بیش از 10 سند همکاری میان تاجران دو کشور به امضا رسید که بیشتر آنها مربوط به کارخانه اوزافتوصناعت بودند. مقامات گفتند که دوام روز مقدار سازشنامه‌های امضا شده باز افزایش خواهد یافت. در این همایش حدود 500 صاحبکار ازبکستانی با صاحبکاران تاجیک با شرکت و تجارت همدیگر آشنا شدند. بعد از برگزاری مراسم افتتاح رسمی این همایش، مقامات اقتصادی هر دو کشور ظرفیت و شرایط تجارت در کشورهای خود را معرفی کردند. سپس از هر دو جانب برخی از تاجران موفق امکانات خود برای همکاری را مطرح کردند. در آغاز این همایش احساس می‌شد که ظرفیت اقتصادی ازبکستان برای پیشنهاد همکاری بیشتر است، اما جانب تاجیکستان تلاش می‌کرد که از همسایه‌های خود عقب نمانند. باور دارم که ما در همکاری برای فعالیت نمودن تجارت، برای فعالیت نمودن همکاری دو جانبه، ما باید با ازبکستان با همشریکان خود همون تشکیلات و کارخانه‌ای که امروز محصولات تولید می‌کنند ما همکاری می‌نماییم و در آینده برای استحصال محصولاتی همین گونه محصولات یا استحصال اشیاء خام همین محصولات یکی از نمودهای گویم که پیوستی گویم که جنبستی خودی محصولات در جمهوری تاجیکستان برای مانده ممکن است. جانب ازبکستان امکانات ساحه ماشینسازی و کارکردی محصولات خواجگی خلق را معرفی کرد که نه تنها در منطقه بلکه تا اروپا و افریقا صادر می شود. از صاحبکاران تاجیک بیشتر آنهای کارخانه‌های خود را معرفی کردند که بس استحصال محصولات قنادی یا نساجی مشغولند. این همایش مشترک در روزهای برگزار شد که در دوشنبه نمایشگاه محصولات کارخانه‌های صنعتی ازبکستان ادامه دارد و در آن بیشتر از 1,500 نامگوی محصولات ساخت کارخانه‌های این کشور به نمایش و فروش گذاشته شده است. صاحبکاران ازبکستانی اظهار امیدواری کردند که با امضای سازشنامه و یادداشت‌های تفاهم همکاری دو جانبه در سطح ضروری به راه مانده می‌شود. ما امیدواریم در چارچوب همایش امروزه راه‌های نوی همکاری با شریکان تاجیک خود را پیدا کنیم. ما از قبل در بازار تاجیکستان حضور داشتیم. به عنوان مثال کارخانه تاجیک تلکام با ناقل‌های ساخت کارخانه ما مجهز شده است. می‌دانیم که در تاجیکستان نیز کارخانه تولید کابل فعال است و می‌خواهیم با این شرکت همکاری بیشتر داشته باشیم. در همین حال مسئولان پالاتای سودا و صنعت تاجیکستان میگویند که هدف برگزاری همایش صاحبکاران تاجیک و ازبک به منظور رشد تجارت منطقوی، تأسیس کارخانه‌های مشترک در عرصه‌های ماشینسازی، انرژی، صنعت معدن‌ها، ساختمان، تندرستی، معارف و سیاحی میباشد. طبق اطلاع رسمی در سال گذشته گردش مال و کالا میان هر دو کشور نزدیک 70 میلیون دلار را تشکیل داده است. از همه بیشتر تاجیکستان به ازبکستان اساساً سمنت و از آن کشور داروهای مینرالی برای کشاورزی وارد کرده است.